سلام و همگی. امروز میخوایم با هم یه داستان فوق‌العاده رو مرور کنیم. داستانی که هم در مورد ثروت‌های پنهان تو کیهانه، هم در مورد جاه طلبی‌های بزرگ و هم نقشی که ایران میتونه توی آینده فضایی ما آدم‌ها بازی کنه. پس بیایید با هم این سفر رو شروع کنیم. خب بذارید با یه سوال خیلی بزرگ شروع کنیم. سوالی که شاید اولش شبیه فیلم‌های علمی تخیلی به نظر بیاد، ولی کاملاً واقعیه. آیا واقعاً یه سیاره، یعنی یه تیکه سنگ تو فضا، میتونه انقدر با ارزش باشه که تک تک آدمای روی زمین رو میلیاردر کنه؟ نه، این یه شوخی یا داستان علمی تخیلی نیست. این عدد یعنی 16,000 تریلیون دلار. ارزش تخمینی فقط یکی از سیارک‌های نزدیک به ماست به اسم سایکی 16. این عدد انقدر بزرگه که حتی از کل اقتصاد دنیا هم بیشتره و این ثروت همین الان اون بالا تو منظومه شمسی ما معلقه. خب این همه ثروت اون بالا معلق تو فضا چه فایده‌ای داره اگه اصلا نتونیم بهش برسیم؟ واقعیت اینه که این رویا برای ایران یه شبه به وجود نیومده. این نتیجه سالها کار و تلاش برای توسعه توانمندی‌های فضایی کشوره. بیاین یه نگاهی به این مسیر بندازیم. این یه مسیر تقریباً 20 سال است. از همون اولین ماهواره یعنی سینا 1 تو سال 84 تا ماهواره‌های پیشرفته‌تری مثل امید، نوید، خیام و جدیدترینشون چمران. هر کدوم از این پرتاب‌ها یه پله بوده که ما رو بالاتر برده و نشون میده که این توانامندی کاملاً اثبات شده است. و خب اینها هم ابزارهای کارمون هستن، موتورهای محرک این برنامه، پرتابگرهای قدرتمندی مثل زلجناح، قائم صد و سیمرغ. اینها دقیقاً همون فناوری‌هایی هستن که به ایران این قدرت رو میدن تا ماهواره‌ها و تجهیزاتش رو به مدار زمین بفرسته. یعنی زیربنای فنی هر مأموریت فضایی همینها هستن. اما صبر کنید، فقط داشتن تکنولوژی کافی نیست، چون ما توی این میدون تنها نیستیم. یه مسابقه فضایی جدید شروع شده و این مسابقه هم چالش‌های خیلی بزرگی داره و هم فرصت‌های باور نکردنی. و دقیقاً همین جاست که داستان یکم جدی میشه. این ثروت فضایی میتونه یه شکاف جدید و خیلی عمیق بین کشورها ایجاد کنه. فرض کنید فقط چند تا کشور به این منابع دسترسی پیدا کنن. نتیجهش چی میشه؟ یه اختلاف طبقاتی نجومی که میتونه توازن قدرت تو دنیا رو برای همیشه تغییر بده. این جمله که مستقیما از منبع برداشته شده، زنگ خطر رو به صدا در میاره. این یه هشداره. یه رقابت جدی برای تصاحب منابع شروع شده و کشورهایی که عقب بمونن ممکنه برای همیشه از این ثروت عظیم کیهانی محروم بشن. خب در مقابل همچین چالشی جواب ما چیه؟ اینجا یه ایده و یه پروژه مشخص مطرح شده. کهکشان راه شیری ما. این پروژه یه جورایی پاسخ استراتژیک ما به این مسابقه فضایی جدیده. این پروژه یه نقشه راه 4 مرحله خیلی شفاف داره. مرحله اول اینه که بخشای کوچیکی از ماه به صورت نمادین به شهروندان اختصاص داده بشه. بعد تو مرحله دوم این مالکیت با استفاده از تکنولوژی بلاکچین به شکل یه دارایی دیجیتال یا همون NFT تو کیف پول دیجیتال افراد ثبت میشه. بعدش یه چارچوب قانونی درست میشه که این مالکیت به رسمیت شناخته بشه و در نهایت از توان فضایی کشور برای محافظت و بهره برداری از این منابع در آینده استفاده میشه. خب حالا شاید بپرسید این پیکسل NFT ماه اصلاً یعنی چی؟ خیلی ساده است. فکر کنید یه سند مالکیت دیجیتالی دارید. این سند که بهش میگن NFT با استفاده از فناوری بلاکچین ساخته شده و کاملاً منحصر به فرده و نمیشه کپیش کرد. این سند دیجیتال ثابت میکنه که یه بخش مشخص از ماه به اسم شما ثبت شده. این تکنولوژی در واقع ستون فقرات کل این ایده است. ولی کل این ماجرا فقط سر پول و تکنولوژی نیست. این پروژه یه هدف خیلی عمیق‌تر، یه هدف فلسفی‌تر رو دنبال میکنه. این جمله واقعاً به قلب ماجرا میزنه. فقط پولدار شدن یک پایان ارزان برای داستان کیهانی است. این یعنی چی؟ یعنی هدف خیلی فراتر از استخراج منابع و پول درآوردنه. هدف اینه که یه معنای بزرگتر، یه مأموریت مشترک توی این سفر به سمت کیهان پیدا کنیم. پس چشمانداز نهایی چیه؟ اینه که یه جامعه از پیشگامان، رویاپردازان و سازنده ها شکل بگیره. جامعه‌ای که باور داره فضا میتونه تبدیل بشه به بستری برای خدمت به همدیگه و خلق یه معنای جمعی. این دیگه فراتر از معدنکاری تو سیارک هاست. این در مورد ساختن یه آینده معناداره.
و حالا میرسیم به بخش دعوت. دعوتی برای اینکه فقط یه تماشاگر نباشیم، بلکه خودمون تبدیل بشیم به یه بازیگر فعال توی این ماجراجویی بزرگ. ببینید، پیوستن به این مأموریت فقط یک کار نمادین نیست. یعنی شما به یک جامعه از آدمای همفکر وصل میشید، فرصت دارید تو پروژه‌های فضایی واقعی مشارکت کنید، تو تصمیم‌گیری‌های آینده حق رأی داشته باشید و حتی نشان مأموریت شخصی خودتون رو دریافت کنید. اینا راههایی هستند که شما میتونید مستقیما توی ساختن این آینده نقش داشته باشید. و در نهایت این سوال برای همه ما باقی میمونه. وقتی فصل بعدی اکتشافات فضایی بشر شروع بشه، شما کجا خواهید بود؟ یه تماشاگر منفعل یا بخشی از این مأموریت بزرگ؟ ستاره‌ها منتظر ما نمیمونن.